چو برگشت سهراب گژدهم پیر، بیاورد و بنشاند مردی دبیر. یکی نامه بنوشت نزدیک شاه، برافگند پوینده مردی به راه. نخست آفرین کرد بر کردگار، نمود آنگهی گردش روزگار. که آمد بر ما سپاهی گران، همه رزم جویان کنداوران. یکی پهلوانی به پیش اندرون، که سالش 12 نباشد فزون. به بالا ز سرو سهی برتر است، چو خورشید تابان بدو پیکر است. برش چون بر پیل و بالاش برز، ندیدم کسی را چنان دست و گرز. چو شمشیر هندی به چنگ آیدش، ز دریا و از کوه تنگ آیدش. چو آواز او رعد غرنده نیست، چو بازوی او تیغ برنده نیست. هجیر دلاور میان را ببست، یکی باره تیز تگ برنشست. بشد پیش سهراب رزم آزمای، بر اسپش ندیدم فزون زان به پای. که بر هم زند مژه را جنگجوی، گراید ز بینی سوی مغز بوی. که سهرابش از پشت زین برگرفت، برش ماند زان بازو اندر شگفت. درست است و اکنون به زنهار اوست، پراندیشه جان از پی کار اوست. سواران ترکان بسی دیدم، انان پیچ زین گونه نشنیدم. مبادا که او در میان دو صف، یکی مرد جنگاور آرد به کف. بران کوه بخشایش آرد زمین، که او اسب تازد بر او روزکین. اناندار چون او ندیده است کس، تو گفتی که سام سوار است و بس. بلندیش بر آسمان رفته گیر، سر بخت گردان همه خفته گیر. اگر خود شکیبیم یک چند نیز، نکوشیم و دیگر نگوییم چیز. اگر دم زند شهریار زمین، نراند سپاه و نسازد کمین. دژ و باره گیرد که خود زور هست، نگیرد کسی دست او را به دست. که این باره را نیست پایاب اوی، درنگی شود شیر زشتاب اوی. چون نامه به مهر اندر آمد، به شب فرستاده را جست و بگشاد لب. بگفتش چنان رو که فردا پگاه، نبیند تو را هیچ کس زان سپاه. فرستاد نامه سوی راه راست، پس نامه آنگاه بر پای خواست. بنه برنهاد و سر اندر کشید، بران راه بیراه شد ناپدید. سوی شهر ایران نهادند روی، سپردند آن باره دژ بدوی. چو خورشید برزد سر از تیر کوه، میان را ببستند ترکان گروه. سپهدار سهراب نیزه به دست، یکی بارکش باره‌ای برنشست. سوی بار آمد یکی بنگرید، به بار درون بس کسی را ندید. بیامد در دژ گشادند باز، ندیدند در دژ یکی رزم ساز. به فرمان همه پیش او آمدند، به جان هر کسی چاره جو آمدند. چون نامه به نزدیک خسرو رسید، غمی شد دلش کان سخنها شنید. گران مایگان را ز لشکر بخواند، وز این داستان چند گونه براند. نشستند با شاه ایران به هم، بزرگان لشکر همه بیش و کم. چو طوس و چو گودرز کشواد و گیو، چو گرگین و بهرام و فرهاد نیو. سپهدار نامه بر ایشان بخواند، بپرسید بسیار و خیره بماند. چنین گفت با پهلوانان به راز، که این کار گردد به ما بر دراز. بر این سان که گژدهم گوید همی، از اندیشه دل را بشوید همی. چه سازیم و درمان این کار چیست؟ از ایران
هم آورده این مرد کیست؟ بران برنهادند یکسر که گیو به زابل شود نزد سالار نیو. به رستم رساند از این آگهی که با بیم شد تخت شاهنشهی. گو پیلتن را بدین رزمگاه بخواند که اوی است پشت سپاه. نشستان یهی رای زد با دبیر که کاری گزاینده بود ناگزیر. یکی نامه فرمود پس شهریار نوشتن بر رستم نامدار. نخست آفرین کرد بر کردگار جهاندار و پرورده روزگار. دگر آفرین کرد بر پهلوان که بیدار دل باش و روشن روان. دل و پشت گردان ایران تویی به چنگال و نیروی شیران تویی. گشاینده بند هاماوران ستاننده مرز مازندران. ز گرز تو خورشید گریان شود ز تیغ تو ناهید بریان شود. چو گرد پی رخش تو نیل نیست هم آورده تو در جهان پیل نیست. کمند تو بر شیر بند افگند سنان تو کوهی ز بن برکند. تویی از همه بد به ایران پناه ز تو برفرازند گردان کلاه. گزاینده کاری بد آمد به پیش که از اندیشه آن دلم گشت ریش. نشستند گردان به پیشم به هم چو خواندیم من نامه گژدهم. چنان باد کاندر جهان جز تو کس نباشد به هر کار فریاد رس. بدان گونه دیدند گردان نیو که پیش تو آید گرانمایه گیو. چون نامه بخوانی به روز و به شب مکن داستان را گشاده دو لب. مگر با سواران بسیار هوش ز زابل برانی براری خروش. بر این سان که گژدهم زو یاد کرد نباید جز از تو ورا هم نبرد. به گیو آنگهی گفت بر سان دود عنان تگاور بباید بسود. بباید که نزدیک رستم شوی به زابل نمانی وگر نغنوی. اگر شب رسی روز را بازگرد بگویش که تنگ اندر آمد نبرد. وگرنه فراز است این مرد گرد پدندیش را خار نتوان شمرد. از او نامه بستد به کردار آب برفت و نجست ایچ آرام و خواب. چون نزدیکی زابلستان رسید خروش طلایه به دستان رسید. تهمتن پذیره شدش با سپاه نهادند بر سر بزرگان کلاه. پیاده شدش گیو و گردان به هم هر آن کس که بودند از بیش و کم. ز اسپ اندر آمد گو نامدار از ایران بپرسید و از شهریار. ز ره سوی ایوان رستم شدند ببودند یک بار و دم برزدند. بگفت آنچه بشنید و نامه بداد ز سهراب چندی سخن کرد یاد. تهمتن چو بشنید و نامه بخواند بخندید و زان کار خیره بماند. که ماننده سام گرد از مهان سواری پدید آمدن در جهان. از آزادگان این نباشد شگفت ز ترکان چنین یاد نتوان گرفت. من از دخت شاه سمنگان یکی پسر دارم و باشد و کودکی. هنوز آن گرامی نداند که جنگ توان کرد باید گه نام و ننگ. فرستادمش زر و گوهر بسی بر مادر او به دست کسی. چنین پاسخ آمد که آن ارجمند بسی بر نیاید که گردد بلند. همی می خورد با لب شیر بوی شود بیگمان زود پرخاش جوی.
بباشیم یک روز و دم برزنیم، یکی بر لب خشک نم برزنیم. از آن پس گراییم نزدیک شاه، به گردان ایران نماییم راه. مگر بخت رخشنده بیدار نیست، وگرنه چنین کار دشوار نیست. چو دریا به موج اندر آید ز جای، ندارد دم آتش تیز پای. درفش مرا چون ببیند ز دور، دلش ماتم آرد به هنگام سور. بدین تیزی اندر نیاید به جنگ، نباید گرفتن چنین کار تنگ. به می دست بردند و مستان شدند، ز یاد سپهبد به دستان شدند. دگر روز شبگیر هم پرخمار، بیامد تهمتن برآراست کار. ز مستی همان روز باز ایستاد، دوم روز رفتن نیامدش یاد. سه دیگر سحرگه بیاورد می، نیامد ورا یاد کاووس کی. به روز چهارم برآراست گیو، چنین گفت با گرد سالار نیو. که کاووس تند است و هوشیار نیست، همین داستان بر دلش خوار نیست. غمی بود از این کار و دل پرشتاب، شده دور از او خورد و آرام و خواب. به زابلستان گر درنگ آوریم، زمی باز پیگار و جنگ آوریم. شود شاه ایران به ما خشمگین، ز ناپاک رایی درآید به کین. بدو گفت رستم که مندیش از این، که با ما نشورد کس اندر زمین. بفرمود تا رخش را زین کنند، دم اندر دم نای رویین کنند. سواران زابل شنیدند نای، برفتند با ترگ و جوشن ز جای. گرازان به درگاه شاه آمدند، گشاده دل و نیک خواه آمدند. چو رفتند و بردند پیشش نماز، برا شفت و پاسخ نداد ایچ باز. یکی بانگ برزد به گیو از نخست، پس آنگاه شرم از دو دیده بشست. که رستم که باشد که فرمان من، کند پست و پیچد ز پیمان من. بگیر و ببر زنده بردار کن، از او نیز با من مگردان سخن. ز گفتار او گیو را دل بخست، که بردی به رستم بران گونه دست. برآشفت با گیو و با پیلتن، فرو ماند خیره همه انجمن. بفرمود پس طوس را شهریار، که رو هر دو را زنده برکن بدار. خود از جای برخاست کاووس کی، برافروخت برسان آتش ز نی. بشد طوس و دست تهمتن گرفت، بدو مانده پرخاش جویان شگفت. که از پیش کاووس بیرون برد، مگر کندران تیزی افسون برد. تهمتن برآشفت با شهریار، که چندین مدار آتش اندر کنار. همه کارت از یکدیگر بدتر است، تو را شهریاری نه اندر خور است. تو سهراب را زنده بردار کن، پرآشوب و بدخواه را خوار کن. بزد تند یک دست بر دست طوس، تو گفتی ز پیل ژیان یافت کوس. ز بالا نگون اندر آمد به سر، برو کرد رستم به تندی گذر. به در شد به خشم اندر آمد به رخش، منم گفت شیراوژن و تاج بخش. چو خشم آورم شاه کاووس کیست، چرا دست یازد به من طوس کیست. زمین بنده و رخش گاه من است، نگین گرز و مخفر کلاه من است. شب تیره از تیغ رخشان کنم، به آوردگه بر سرافشان کنم. سر نیزه و تیغ یار منند، دو بازو و دل شهریار منند. چه آزاردم او نه من بنده ام،
یکی بنده آفریننده‌ام. به ایران اریدون که سهراب گرد بیاید، نماند بزرگ و نخورد. شما هر کسی چاره جان کنید، خرد را بدین کار پیچان کنید. به ایران نبینید از این پس مرا، شما را زمین پر کرگس مرا. غمی شد دل نامداران همه، که رستم شبان بود و ایشان رمه. به گودرز گفتند کین کار توست، شکسته به دست تو گردد درست. سپهبد جز از تو سخن نشنود، همی بخت تو زین سخن نغنود. به نزدیک این شاه دیوانه رو، و زین در سخن یاد کن نو به نو. سخنهای چرب و دراز آوری، مگر بخت گم بوده باز آوری. سپهدار گودرز کشواد رفت، به نزدیک خسرو خرامید تفت. به کاووس کی گفت رستم چه کرد، که از ایران برآوردی امروز گرد. فراموش کردی ز هاماوران، وزان کار دیوان مازندران. که گویی ورا زنده بردار کن، ز شاهان نباید گزافه سخن. چو او رفت و آمد سپاهی بزرگ، یکی پهلوانی به کردار گرگ. که داری که با او به دشت نبرد، شود برفشاند بر او تیره گرد. یلان تو را سر به سر گژده هم، شنیدست و دیده است از بیش و کم. همی گوید آن روز هرگز مباد، که با او سواری کند رزم یاد. کسی را که جنگی چو رستم بود، بیازارد او را خرد کم بود. چو بشنید گفتار گودرز شاه، بدانست کو دارد آیین و راه. پشیمان بشد زان کجا گفته بود، به بیهودگی مغزش آشفته بود. به گودرز گفت این سخن در خور است، لب پیر با پند نیکوتر است. خردمند باید دل پادشاه، که تیزی و تندی نیارد بها. شما را بباید بر او شدن، به خوبی بسی داستانها زدن. سرش کردن از تیزی من تهی، نمودن بدو روزگار بهی. چو گودرز برخاست از پیش اوی، پس پهلوان تیز بنهاد روی. برفتند با او سران سپاه، پس رستم اندر گرفتند راه. چو دیدند گرد گو پیلتن، همه نامداران شدند انجمن. ستایش گرفتند بر پهلوان، که جاوید بادی و روشن روان. جهان سر به سر زیر پای تو باد، همیشه سر تخت جای تو باد. تو دانی که کاووس را مغز نیست، به تیزی سخن گفتنش نغز نیست. به جوشت همانگه پشیمان شود، به خوبی ز سر باز پیمان شود. تهمتن گر آزرده گردد ز شاه، هم ایرانیان را نباشد گناه. هموز آن سخنها پشیمان شده است، ز تندی بخواید همی پشت دست. تهمتن چنین پاسخ آورد باز، که هستم ز کاووس کی بی نیاز. مرا تخت زین باشد و تاج ترگ، قبا جوشن و دل نهاده به مرگ. چرا دارم از خشم کاووس باک، چه کاووس پیشم چه یک مشت خاک. سرم گشت سیر و دلم کرد بس، جز از پاک یزدان نترسم ز کس. ز گفتار چون سیر گشت انجمن، چنین گفت گودرز با پیلتن. که شهر و دلیران و لشکر گمان، بدین سخنها برند این زمان. که از این ترک ترسنده شد سرفراز، همی رفت زین گونه چندی به راز.
که چونان که گژدهم داد آگهی، همه بوم و بر کرد باید تهی. چون رستم همی زو بترسد به جنگ، مرا و تو را نیست جای درنگ. از آشفتن شاه و پیگار اوی، بدیدم به درگاه بر گفتگوی. ز سهراب یل رفت یک سر سخن، چنین پشت بر شاه ایران مکن. چنین بر شده نامت اندر جهان، بدین بازگشتن مگردان نهان. و دیگر که تنگ اندر آمد سپاه، مکن تیره بر خیره این تاج و گاه. به رستم بر این داستانها بخواند، تهمتن چو بشنید خیره بماند. بدو گفت اگر بیم دارد دلم، نخواهم که باشد ز تن بگسلم. از این ننگ برگشت و آمد به راه، گرازان و پویان به نزدیک شاه. چو در شد ز در شاه بر پای خواست، بسی پوزش اندر گذشته بخواست. که تندی مرا گوهر است و سرشت، چنان زیست باید که یزدان بکشت. و از این ناسگالید بدخواه نو، دلم گشت باریک چون ماه نو. بدین چاره جستن تو را خواستم، چو دیر آمدی تندی آراستم. چو آزرده گشتی تو ای پیلتن، پشیمان شدم خاکم اندر دهن. بدو گفت رستم که گیهان تو راست، همه کهترانیم و فرمان تو راست. کنون آمدم تا چه فرمان دهی، روانت ز دانش مبادا تهی. بدو گفت کاووس کامروز بزم گزینیم و فردا بسازیم رزم. بیاراست رامشگهی شاهوار، شد ایوان به کردار باغ بهار. ز آواز ابریشم و بانگ نای، سمن آرزان پیش خسرو به پای. همی باده خوردند تا نیم شب، ز خنیاگران برگشاده دو لب. دگر روز فرمود تا گیو و طوس، ببستند شبگیر بر پیل کوس. در گنج بگشاد و روزی بداد، سپه برنشاند و بنه برنهاد. سپهدار و جوشنوران 100,000 شمرده، به لشکرگه آمد سوار. یکی لشکر آمد ز پهلو به دشت، که از گرد ایشان هوا تیره گشت. سراپرده و خیمه زد بر 2 میل، بپوشید گیتی به نعل و به پیل. هوا نیلگون گشت و کوه آبنوس، بجوشید دریا ز آواز کوس. همی رفت منزل به منزل، جهان شده چون شب و روز گشته نهان. درخشیدن خشت و ژوپین ز گرد، چو آتش پس پرده لاجورد. ز بس گونه گونه سنان و درفش، سپرهای زرین و زرین کفش. تو گفتی که ابری به رنگ آبنوس، برآمد ببارید زو سند روز. جهان را شب و روز پیدا نبود، تو گفتی سپهر و ثریا نبود. از این سان بشد تا در دژ رسید، بشد خاک و سنگ از جهان ناپدید. خروشی بلند آمد از دیدگاه، به سهراب گفتند کآمد سپاه. چو سهراب زان دیده آوا شنید، به باره بیامد سپه بنگرید. به انگشت لشکر به هامون نمود، سپاهی که آن را کرانه نبود. چو هومان ز دور آن سپه را بدید، دلش گشت پر بیم و دم در کشید. به هومان چنین گفت سهراب گرد، که اندیشه از دل بباید سترد. نبینی تو زین لشکر بیکران، یکی مرد جنگی و گرز گران. که پیش من آید به آوردگاه، گریدون که یاری دهد هور و ماه. سلیح است بسیار و مردم بسی،
سرافراز نامی ندانم کسی. کنون من به بخت ردافراسیاب، کنم دشت را همچو دریای آب. به تنگی ندادید سهراب دل، فرود آمد از باره شاداب دل. یکی جام می خواست از میگسار، نکردیچ رنج دل از کارزار. وزان سو سراپرده شهریار، کشیدند بر دشت پیش حصار. ز بس خیمه و مرد و پرده سرای، نماندیچ بر دشت و بر کوه جای. چو خورشید گشت از جهان ناپدید، شب تیره بر دشت لشکر کشید. تهمتن بیامد به نزدیک شاه، میان بسته جنگ و دل کینه خواه. که دستور باشد مرا تاج بر، از ایدر شوم بی کلاه و کمر. ببینم که این نوجهاندار کیست، بزرگان کدامند و سالار کیست. بدو گفت کاووس کین کار توست، که بیدار دل بادی و تندرست. تهمتن یکی جامه ترکوار بپوشید و آمد دوان تا حصار. بیامد چون نزدیکی دژ رسید، خروشیدن نوش ترکان شنید. بران دژ درون رفت مرد دلیر، چنان چون سوی آهوان نره شیر. چو سهراب را دید بر تخت بزم، نشسته به یک دست او ژنده رزم. به دیگر چو هومان سوار دلیر، دگر بارمان نامبردار شیر. تو گفتی همه تخت سهراب بود، به سان یکی سرو شاداب بود. دو بازو به کردار ران هیون، برش چون بر پیل و چهره چو خون. ز ترکان به گردندرش 100 دلیر، جوان و سرفراز چون نره شیر. پرستار 50 با دست بند، به پیش دلفروز تخت بلند. همی یک به یک خواندند آفرین، بران برز و بالا و تیغ و نگین. همی دید رستم مرو را ز دور، نشست و نگه کرد مردان سور. به شایستکاری برون رفت ژند، گوی دید برسان سرو بلند. بدان لشکر اندر چنو کس نبود، بر رستم آمد بپرسید زود. چه مردی؟ بدو گفت با من بگوی، سوی روشنی آی و بنمای روی. تهمتن یکی مشت بر گردنش، بزد تیز و بر شد روان از تنش. بدان جایه خشک شد ژنده رزم، نشد ژنده رزمانگهی سوی بزم. زمانی همی بود سهراب دیر، نیامد به نزدیک او ژنده شیر. بپرسید سهراب تا ژند رزم، کجا شد که جایش تهی شد ز بزم. برفتند و دیدند شفگنده خار، برآسوده از بزم و از کارزار. خروشان از آن درد باز آمدند، شگفتی فرو مانده از کار ژند. به سهراب گفتند شد ژند رزم، سر آمد بر او روز پیگار و بزم. چو بشنید سهراب برجست زود، بیامد بر ژند برسان دود. ابا چاکر و شمع و خنیاگران، بیامد ورا دید مرده چنان. شگفت آمدش سخت و خیره بماند، دلیران و گردن کشان را بخواند. چنین گفت که امشب نباید غنود، همه شب همی نیزه باید بسود. که گرگ اندر آمد میان رمه، سگ و مرد را آزمودش همه. اگر یار باشد جهان آفرین، چون نعل سمندم بساید زمین. ز فتراک زین برگشایم کمند، بخواهم از ایرانیان کین ژند. بیامد نشست از بر گاه خویش، گران مایگان را همه خواند پیش. که گر کم شد از تخت من ژنده رزم، نیامد همی سیر جانم ز بزم.
چو برگشت رستم بر شهریار، از ایران سپه گیو بود پاسدار. به ره بر گو پیلتن را بدید، بزد دست و گرز از میان برکشید. یکی برخروشید چون پیل مست، سپر بر سر آورد و بنمود دست. بدانست رستم که از ایران سپاه، به شب گیو باشد طلایه به راه. بخندید و زان پس فغان برکشید. طلایه چو آواز رستم شنید، بیامد پیاده به نزدیک اوی. چنین گفت که ای مهتر جنگجوی، پیاده کجا بوده ای تیره شب؟ تهمتن به گفتار بگشاد لب. بگفتش به گیوان کجا کرده بود، چنان شیر مردی که آزرده بود. و آن جایگه رفت نزدیک شاه، ز ترکان سخن گفت و از بزمگاه. ز سهراب و از برز و بالای اوی، ز بازوی و کتف دلارای اوی. که هرگز ز ترکان چنین کس نخواست، به کردار سرو است بالاش راست. به توران و ایران نماند به کس، تو گویی که سام سوار است و بس. وزان مشت بر گردن ژند رزم، کزان پس نیامد به رزم و به بزم. بگفتند و پس رود و می خواستند، همه شب همی لشکر آراستند. چو افگند خور سوی بالا کمند، زبانه برآمد ز چرخ بلند. بپوشید سهراب خفتان جنگ، نشست از بر چرمه سنگ رنگ. یکی تیغ هندی به چنگ اندرش، یکی مخفر خسروی بر سرش. کمندی به فتراک برشست خم، خم اندر خم و روی کرده دژم. بیامد یکی برز بالا گزید، به جایی که ایرانیان را بدید. بفرمود تا رفت پیشش هجیر، بدو گفت کژی نیاید ز تیر. نشانه نباید که خم آورد، چو پیچان شود زخم کم آورد. به هر کار در پیشه کن راستی، چو خواهی که نگزایدت کاستی. سخن هر چه پرسم همه راست گوی، متاب از ره راستی هیچ روی. چو خواهی که یابی رهایی ز من، سرافراز باشی به هر انجمن. از ایران هر آنچت بپرسم بگوی، متاب از ره راستی هیچ روی. سپارم به تو گنج آراسته، بیابی بسی خلعت و خواسته. وریدون که کژی بود رای تو، همان بند و زندان بود جای تو. هجیرش چنین داد پاسخ که شاه، سخن هر چه پرسد ز ایران سپاه. بگویم همه آنچه دانم بدوی، به کژی چرا بایدم گفتگوی. بدو گفت کز تو بپرسم همه، ز گردن کشان و ز شاه و رمه. همه نامداران آن مرز را، چو توس و چو کاووس و گودرز را. ز بهرام و از رستم نامدار، ز هر کت بپرسم به من برشمار. بگو کان سراپرده 7 رنگ، بدو اندرون خیمه های پلنگ. به پیش اندرون بسته 100 ژنده پیل، یکی مهد پیروزه بر سان نیل. یکی برز خورشید پیکر درفش، سرش ماه زرین غلافش بنفش. به قلب سپاه اندرون جای کیست، ز گردان ایران ورا نام چیست. بدو گفت کان شاه ایران بود، به درگاه او پیل و شیران بود. وزان پس بدو گفت بر میمنه، سواران بسیار و پیل و بنه. سراپرده برکشید سیاه، رده گردشن در زهر سو سپاه. به گردندرش خیمه زندازه بیش، پس پشت پیلان و بالاش پیش.
زده پیش او پیل پیکر درفش، به دربر سواران زرین کفش. چنین گفت کان طوس نوذر بود، درفشش کجا پیل پیکر بود. دگر گفت کان سرخ پرده سرای، سواران بسی گردش اندر به پای. یکی شیر پیکر درفشی به زر، درفشان یکی در میانش گهر. چنین گفت کان فر آزادگان، جهانگیر گودرز کشوادگان. بپرسید کان سبز پرده سرای، یکی لشکری گشن پیشش به پای. یکی تخت پرمایه اندر میان، زده پیش او اختر کاویان. برو برنشسته یکی پهلوان، ابا فر و با سفت و یال گوان. ز هر کس که بر پای پیشش برست، نشسته به یک رش سرش برتر است. یکی باره پیشش به بالای اوی، کمندی فروهشته تا پای اوی. برو هر زمان برخروشد همی، تو گویی که در زین بجوشد همی. بسی پیل برگستواندار پیش، همی جوشد آن مرد بر جای خیش. نه مرد است زیران به بالای اوی، نه بینم همی اسپ همتای اوی. درفشی بدید اژدها پیکر است، بران نیزه بر شیر زرین سر است. چنین گفت که از چین یکی نامدار، به نوی بیامد بر شهریار. بپرسید نامش ز فرخ هجیر، بدو گفت نامش ندارم ببیر. بدین دژ بودم من بدان روزگار، کجا او بیامد بر شهریار. غمی گشت سهراب را دل از آن، که جایی ز رستم نیامد نشان. نشان داده بود از پدر مادرش، همی دید و دیده نبود باورش. همی نام جست از زبان هجیر، مگر کان سخنها شود دلپذیر. نبشته به سربر دگرگونه بود، ز فرمان نخواهد فزود. از آن پس بپرسید زان مهتران، کشیده سراپرده بود بر کران. سواران بسیار و پیلان به پای، براید همی ناله کرنای. یکی گرگ پیکر درفش از برش، برآورده از پرده زرین سرش. بدو گفت کان پور گودرز گیو، که خوانند گردان ورا گیو نیب. ز گودرزیان مهتر و بهتر است، به ایرانیان بر دو بهره سر است. بدو گفت زان سوی تا بند شید، براید یکی پرده بینم سپید. ز دیبای رومی به پیشش سوار، رده بر کشیده فزون از هزار. پیاده سپردار و نیزه بران، شده انجمن لشکری بیکران. نشسته سپهدار بر تخت عاج، نهاده بران عاج کرسی ساج. ز هودج فروهشته دیبا جلیل، غلامی ایستاده رده خیل خیل. بر خیمه نزدیک پرده سرای، به دهلیز چندی پیاده به پای. بدو گفت کورا فریبرز خان، که فرزند شاه است و تاج گوان. بپرسید کان سرخ پرده سرای، به دهلیز چندی پیاده به پای. به گردندرش سرخ و زرد و بنفش، ز هر گونه‌ای برکشیده درفش. درفشی پس پشت پیکر گراز، سرش ماه زرین و بالا دراز. چنین گفت کورا گراز است نام، که در جنگ شیران ندارد لگام. هوشیوار و از تخمه گیوگان، که بر درد و سختی نگردد ژگان. نشان پدر جست و با او نگفت، همی داشت آن راستی در نهفت. تو گیتی چه سازی که خود ساخته است، جهاندار از این کار پرداخته است. زمانه نبشته دگرگونه داشت، چنان کو گذارد بباید گذاشت. دگر باره پرسید از آن سرفراز،
از آن کش به دیدار او بود نیاز، از آن پرده سبز و مرد بلند، و از آن اسب و آن تاب داده کمند. از آن پس هجیر سپهبدش گفت، که از تو سخن را چه باید نهفت. گر از نام چینی بمانم همی، از آن است کو را ندانم همی. بدو گفت سهراب کین نیست داد، ز رستم نکردی سخن هیچ یاد. کسی کو بود پهلوان جهان، میان سپه در نماند نهان. تو گفتی که بر لشکر او مهتر است، نگهبان هر مرز و هر کشور است. چنین داد پاسخ مرو را هجیر، که شاید بودن کان گو شیرگیر، کنون رفته باشد به زابلستان، که هنگام بزم است در گلستان. بدو گفت سهراب کین خود مگوی، که دارد سپهبد سوی جنگ روی. به رامش نشیند جهان پهلوان، برو بر بخندند پیر و جوان. مرا با تو امروز پیمان یکیست، بگوییم و گفتار ما اندکیست. اگر پهلوان را نمایی به من، سرافراز باشی به هر انجمن. تو را بی نیازی دهم در جهان، گشاده کنم گنجهای نهان. وریدون که این راز داری ز من، گشاده بپوشی به من بر سخن. سرت را نخواهد همی تن به جای، نگر تا کدامین بهایت رای. نبینی که موبد به خسرو چه گفت، بدانگه که بگشاد راز از نهفت. سخن گفت ناگفته چون گوهر است، کجا نابسوده به سنگ اندر است. چو از بند و پیوند یابد رها، درخشنده مهری بود بی بها. چنین داد پاسخ هجیرش که شاه، چو سیر آید از مهر و از تاج و گاه. نبرد کسی جوید اندر جهان، که او ژنده پیل اندر آرد ز جان. کسی را که رستم بود هم نبرد، سرش ز آسمان اندر آید به گرد. تنش زور دارد به 100 زورمند، سرش برتر است از درخت بلند. چونو خشم گیرد به روز نبرد، چه هم رزم او ژنده پیل و چه مرد. هماورد او بر زمین پیل نیست، چو گرد پی رخش او نیل نیست. بدو گفت سهراب از آزادگان سیه بخت، گودرز کشوادگان. چرا چون تو را خواند باید پسر، بدین زور و این دانش و این هنر. تو مردان جنگی کجا دیده ای، که بانگ پی اسب نشنیده ای. که چندین ز رستم سخن بایدت، زبان بر ستودنش بگشایدت. از آتش تو را بیم چندان بود، که دریا به آرام خندان بود. چو دریای سبز اندر آید ز جای، ندارد دم آتش تیز پای. سر تیرگی اندر آید به خواب، چو تیغ از میان برکشد آفتاب. به دل گفت پس کار دیده هجیر، که گر من نشان گو شیرگیر، بگویم بدین ترک با زور دست. چنین یال و این خسروانی نشست، ز لشکر کند جنگ او ز انجمن، برانگیزد این باره پیلتن. بر این زور و این کتف و این یال اوی، شود کشته رستم به چنگال اوی. از ایران نیاید کسی کینه خواه، بگیرد سر تخت کاووس شاه. چنین گفت موبد که مردن به نام، به از زنده دشمن بدو شاد کام. اگر من شوم کشته بر دست اوی، نگردد سیه روز چون آب جوی.
چو گودرز و 70 پور گزین، همه پهلوانان با آفرین. نباشد به ایران تن من مباد، چنین دارم از موبد پاک یاد. که چون برکشد از چمن بیخ سرو، سزد گر گیارا نبوید تذرو. به سهراب گفت این چه آشفتن است، همه با من از رستمت گفتن است.